بالترو یا بالاترو یه کلمه قدیمی برای همین جسچر میشه و یه بازی پوکر روگلایکه که میخوایم راجعش صحبت کنیم که من اصلا خوشم نیومد. با اینکه بازی خوبیه، این که من چرا خوشم نیومد به نظرم جالب اومد تا جوری به کمک این بازی راجع به چیزی صحبت کنم که اگر به گیم علاقه دارید این ویدیو احتمالاً خب بتونه جذب کنه. هرچند ویدیو هنوزم در قالب فرست ایمپرشن میاد و یک سری چیزایی که مطرح میکنم بازم سعی میکنم ویدیو جداگونه براشون بدم و اگه که زیاد کات میخورد و اینا دیگه شرمنده اخلاقتون، من هنوز به سختی نفسم بالا میاد ولی بهتر شدم. و آره، بازی از نظر من توی فاندامنتال خودش مشکل داره، یعنی توی کور قضیه یه مشکلی داره که از همون اول بذارید با این قضیه شروع کنم. ولی بعد اجازه بدید که چند تا مثال بزنم و چند تا چیزو کنار هم قرار بدم که بگم چرا این اتفاقی داره میفته و چرا همچین موضوع خوبی مثلا حالا تجربه‌ای برام میسازه که نمیتونم ازش لذت ببرم و بازی میتونه همچین چیزی رو فیکس کنه و بحث سلیقه اینا کاملا تو در و دیواره و این گیم میتونه از یه آدمی مثل من استفاده کنه، چیزایی به بازیش اد کنه که فیکس بشه، نه اینکه کلا تغییرش بده. ما نمیگیم تجربه مد نظر دیولپر باید تغییر پیدا کنه برای اینکه من لذت ببرم، اما اگر که این بازی بخواد یه مقدار دسترس پذیرتر باشه چطور میتونه این کارو بکنه. و بازی‌های دیگه‌ای هم این کارو کردن که در نهایت به نفعشون بوده، حالا چه از همون روز ریلیز بوده چه 5 سال بعد بوده که آقا ولش کن دیگه، اصلا انقدر بازی من داره جور دیگه پلی میشه که بذار خب این آپشن رو بهشون بدم دیگه. من بدم نمیاد بازیایی که میخوان من چیت بزنم و بازی رو جلو ببرم. یه نمونهش زلدا تیر آف کینگدوم میخواد که شما بپیچونی خیلی چیزا رو و خیلی کارشو خوب انجام میده، اما هنوزم اون تجربه مد نظر سازنده است. و اگه کل بالاترو اینطور ازش بشنویم یا بهتر بگم شنیدم حاجی یه بازی پوکر که باید توش چیت بزنی یا کارت‌های باحال پیدا کنی، قوانین بازی رو عوض میکنه تا بتونی ببری، یکم هم کم لطفیه هم حتی تعریف بیش از حد، مخصوصا که تو همون سیستما هم باز به نظر من فیل میده. بازی نمیگم چیز بدی ها، فان تو پلی، فان تو چیت، فان تو بریک. ای لعنت به این مریضی ها و آپدیت هایی که میاد و حالا میری که با سیستماش درگیر شی یا به هم بریزی یا جور عجیبی بهش اپروچ کنی کلا. و اون تجربه مد نظر اینه که حس اسلات ماشین بده و خوشحال باشی که یه سری کارت تاروت رندوم گیرت میاد، یه سری کارت جوکر گیرت میاد که قوانین بازی عوض میکنن و تو دستتو مثلا پلی میدی، امتیازش هم حتی نمیدونی چقدر در بیاد و مثل یه اسلات ماشین میمونه که کل پولی که تو زندگی به فاک میدی همون اولش که گیم خریدی حداقل، خدا رو شکر، و بعد از اون صرف زمانی که میذاری و حداقلش اینه که خوش میگذره احتمالاً. من گیم رو تشویق میکنم به کاری که داره میکنه و میفهمم چرا بقیه دوست داشتن این حرفا. یوآی ترتمیزی داره و با همون چند تا سیستم کلیدی که داره انقدر عمق به خودش میگیره که ساعت‌ها میشه براش وقت گذاشت و تو همون ماه اول یه دلیل داشتش که میلیون ها بیلیون پلیر گرفت و استراتژی‌های مختلف ازش کشید بیرون. ولی همین کلمه استراتژی بعدن به ضرر بازی میشه، مخصوصا واسه کسایی که کلا استراتژی ماینددن. من نمیگم اونجوریم ولی خب دوست دارم که هر از گاهی اون شکلی پلی بدم. ایده و خیلی چیزاش کنار هم درست در اومده ولی هیچ جوری نتونست منو هوک کنه. بذارید با یکی از سیستماش این قضیه رو تعریف کنم. هر گیم دیزاینری باید تصمیم بگیره چقدر اطلاعات به پلیر بده و اینکه چی رو حذف کنه، چی رو بگه یا نگه، باعث میشه اون تجربه چقدر عوض بشه. این بازی هم یه چیزی داره که تکنیکالی فیکسه خب، و اون تجربه که باید بسازه رو برای 60-70% پلیرها گرفته و تونسته که بسازه و موفق بشه. اونم چیزی نیست جز اسکور پریویو. یعنی چی؟ بازی بهتون نمیگه که چقدر امتیاز میگیرید تا وقتی که کارت‌های توی دستتون رو بازی کنید. اصلا اگه بگه یه جوری میشه از اول میفهمید قراره ببرید یا ببازید به نسبت نوبتی که دارید و سعی میکنید در جا یا کویت کنید یا تمام کنید بره دیگه. ولی با حذف همون یه دونه چیز ریز، خب این شکلی دقیقاً مثل همون اسلات ماشین هایی میشه که گفتم، تو میزنی دستتو دو میکنی که حالا یه امتیاز خوب بهت بده و ببری. و این نشون دادن امتیاز میتونه کمک کنه خیلی کارها بکنید، استراتژی بده بدی یا یه سبک دیگه پلی بدی. ولی خب لذت اصلی مد نظر و قضیه اینه که دستتو رو کنی، نفهمی میبری یا میبازی و تا آخرین لحظه توجه کنی که بازی هم موفق میشه توی این بخش هم فیل میشه. اصلا مشکل من کجاست؟ مشکل من همین یه دونه داشتن اسکوپ پریویوه. یعنی اصلا داشتن یه دونه اسکوپ پریویو کمک میکرد. نه من نمیتونم اون لذت رو ازش بگیرم، همون لذتی که گفتم تو صرفا میدونی دستتو رو میکنی و حالا استرس میگیری یا مثلا دعا میکنی که ببری یا نبری. یه مثال میتونم بزنم بگم بر من مثل چی میمونه. از یه جایی به بعد یک سری بازی‌ها باس‌هاشون بی اهمیت تر از این نمیتونه باشه، چه بزنمشون چه نزنمشون. یعنی مثلا میگم تو یه سری بازی‌ها رو که میری، اصلا نمیخوام اسم ببرم، وارد اون باسه که میشی، هر لحظه‌ای که میزنی، هر چقدر که میمیری یا نمیمیری، یه درگیری ریزی داره که چقدر باید بالانس و خوبی سه چیزا رو در بیاره که اون بر
تو بی ارزش نشه، حس خشک بودن نداشته باشی که اوکی who cares، اصلا حس خاصی ندارم، میرم هر چقدر مردم انقدر میمیرم تا دستم میاد و میزنم و زدمم حس خاصی ندارم. بیشتر از این نیازیست بگم. این بازی برای من این شکلیه. اگه مثلا برگردم سر مثال اسکور پریویو، چطور این قضیه کمک میکنه؟ مخفی هست همچین چیزی ولی هنوز قابل دسترسه، دقیق میشه فهمید چقدر امتیاز میگیرید حتی بدون ماشین حساب یک سری چیز. اگه ریاضیتون خوب باشه صرفا اونجا نوشته دیگه تو این دستو بازی کن. خب من مثلا 12.5 تا مولتی پلییر بهت میدم، بعد مثلا اون یکی جوکر نوشته اگه مولتی پلییر داشته باشی من مولتی پلییر تو 4 برابر میکنم، بعد اون یکی نوشته اگه تو مولتی پلییر داشته باشی من 500 تا امتیاز بهت میدم، بعد همه کارتات هم دونه دونه هر کدوم نوشتن که چقدر امتیاز میدن. تو دستم پلی بدی نوشته این دست بازی کنی چقدر امتیاز میگی. خب همه اینا رو حساب میکنی و اون امتیاز دقیق در میاد، یعنی اصلا جلو چشه. این باعث چی میشه؟ باعث این میشه که الان پلیرهای بالات رو که مثلا بازی میکنن، کژوال پلیرها که گیمو گوشن کنار 20 ساعت بازی میکنن، 5 ساعت بازی میکنن، مغز ADHD تیک تاکیشون خلاص میشه، میگه خب دیگه پولم ورف بود، من تصمیم گرفتم که پولم ورفه، حالا گیمو میذارم کنار. بقیه که هنوز دارن بازی میکنن دارن این شکلی بازی میکنن، یا ماشین حساب بازه یا مثلا یه ترد اپ بازه یا یه سایت بازه، همه کارتا رو میزنی به دقیق میگه این امتیاز چجوری نیست. بازم استراتژی محور پلی میدن، بازم اون تجربه مد نظر سازنده کاملا کنار گذاشته شد. توجه کنید بس فقط اسکور پریویو نیست، الان از این اسکور پریویو استفاده نکنیم که بگیم نه ببین اکچولی فلان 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 فلان. اونو دارم مثال میزنم که جلوتر هم دوباره بهش اشاره کنم، هم بگم که آقا مثلا یه مکانیک کوچیک چطور عوض کردنش میتونه چقدر اون پلیرها رو عوض کنه و چقدر اصلا یه سری جا پلیرها میخوان تجربه خودشون آپتیمایز کنن. یعنی تو همیشه به پلیر یه بیس گیم بدی، خب پلیرها بعد از یه مدت اینجوریان که اوکی من باید فان خودم رو آپتیمایز کنم، من باید تجربه خودم رو اون شکلی که خودم میخوام آپتیمایز کنم. که راجع به این قضیه یه ذره کمتر صحبت میکنم، میره واسه یه ویدیو دیگه که گیمرها چطوری میخوان همیشه فان خودشون یا بقیه رو حتی بعضی موقع ها مثل سولزا آپتیمایز کنن که تو باید اینجوری پلی بدی یا نه. خب دیگه این گیم دیگه برای من فان نیست و حالا که فان نیست خب بذار لولمو کمتر میکنم، بذار خب این وپن رو برمی‌دارم، بذار یه جور دیگه پلی میدم که فان بر من آپتیمایز شه. و تو همین کارا رو میکنی شاید واقعا هم لذت ببری و عشق کنی ها، ولی نه به خاطر اون تجربه مد نظری که کارگردان واسه چیز کرده که میگم این بمونه یه ویدیو دیگه، ولی اینجا در این حد بهش اشاره میکنم که صرفا این ویدیو حدوداً کامل باشه. پس آره کل اون تجربه و حسی که به دست میاد برای همه عوض میشه با تغییر یه دیزاین چویس همچین کوچیکی و برای شخصا من حس کنم اون پکیجی کنار هم باعث میشه که من به هم بریزم و نتونم لذت ببرم. یعنی مثلا همون کارت تقلبش هم باز حتی آزارم میده که قانون گیم رو عوض میکنه. یعنی مثلا همون کارت تقلبش یا اون کارت جوکرایی که قوانین بازی رو عوض میکنن انقدر میتونن تاثیرگذار باشن که یک سری جاها اگه میبازم یا میبرم حس نکنم کار خاصی کردم، صرفا شانس آوردم که همچین کارتی بهم داده. حالا یه چوسه استراتژی هم که یعنی اصلا من بدون هیچ استراتژی خاصی تونستم بازی رو به اون آخرش برسونم، اگه حالا همچین چیزی میشه گفت و بگیم آخر داره و خب این ساتیسفکشنی نداشت، چه آخرش باشه چه مسیرش باشه. تو هر دسته که من داشتم اهمیتی نمیتونستم بدم به اینکه میبرم یا میبازم، چون صرفا میدونستم یکی دیگه استارت میزنم و کارتی که میخوام یا خوبه رو بگیرم همه چی فیکس تر میره جلو. و حالا اینجا یه بحث دیگه میشه چیزای شانسی یا آرنجی، این هم بعدن یه ویدیو دیگه. این چیزهای بیش از حد شانسی اگه حالا اون طور بخوام بیانش کنم باعث میشه که بگم اوکی من اونقدی واسم مهم نیست، حالا که چندین دور بازی رو تمام کردم انقدی پیش برم که صرفا هی امتیاز بیشتر بگیرم و کارت‌های متفاوت باز کنم. حتی بعضی جاها یک سری دستا رو اسکیپ میکردم که بازی یکم سخت‌تر شه یا کمتر شانس بیارم اونطوری حال بده بهم. و باز دوباره حس همون ومپایر سوروایور داشتم که واقعا تو لول سطحی تاکید کنم، تو لول سطحی و اون کژوال هر شکلی بازی کردن انگار اهمیتی نداره و مثلا من میگم من اینطوری است و شما انقدر بازی میکنی تا بالاخره انقدر چیز میز باز میکنی که کمکت کنم و بازی رو پیش ببری. و مثلا میگم دیگه میدونستم که اوکی من اینو نبردم، خب احتمالاً کارت خوب ندارم، کارت خوبه رو باز میکردم که بودم که خب اونها بده حله و عملاً دست اصلیت اون کارتی که قوانین گیم رو میچینن که بخوای روش سوار شی برای امتیاز بیشتر و مولتی پلییر و این حرفا و حس میکنم زیادی داره سنگینی میکنه اونور. و جالبش اینه که مثلا تو داری پوکر رو بازی میکنی همه کارتا رو بهت میده، خب تو هر دستی که میخوای میتونی بیاری، یعنی هر دستی، یعنی اصلا بهتون میگم چه جوری. و خب این چه جوری شما مثلا تو یکی دو ساعت اول بازی درجا فهمیدم به خاطر همون یه آپشنی که دقیقاً جلوم گذاشته. من نمیدونم گیم چطوری میتونه این چیزا رو فیکس کنه، فقط میدونم بازی به واسطه چیزی که روش دست گذاشتم اون چیل گیم یا اون رندوم گیمی که خود مثلا دیولپر می‌خواسته واسه من نشد، باز تبدیل به یه چیز استراتژیک میتونست
بشه هی که من اون سورپرایز رو ازش نگیرم، یا اگه میگیرم به خاطر اون سیستم چیت کارت و تاروت و جوکر داره بگم یه جوری شده کلا از هر طرفی بخوام وارد این گیم بشم نتونم یه تجربه اپتیمایز داشته باشم، چه استراتژیک باشه چه اینکه بخوام چیل کنم و یه گوشه بذارم لذتش ببرم بگم اوکی آی وایب ویف دیس گیم. یه مثال دیگهش دک ویو. خب دک ویو چیه؟ تو میبینی چه کارت هایی برات مونده و به واسطه اینکه میدونی و میبینی چه کارت هایی برات مونده معلومه که روی اون دکمه لعنتی کلیک میکنی و اینو نگاه میکنی. یعنی بازم در هر صورت سعی میکنی فلان دست رو بیاری یا انقدر کارتاتو بسوزونی تا به دست مد نظرت برسی و چون فلان کارت جوکر رو داری خیال راحتی که حتما میبری و واقعا همین میشد. برای من 90% موقع روشایی که مثلا کمتر از 2-3 ساعت پلی دادم به ذهنم رسید چطور گیم رو ببرم یا استفاده کنم از چیزایی که بهم میده، کلا پاچون خیلی چیزا رو و ادوانس‌تر، پیچیده‌تر یا جزئی‌تر و ساده‌تر میشه رو تمام بخش‌های گیم دست گذاشت و راجع به هر کدوم اینا صحبت کرد که چطور همه اینا دور میزنه و میرسه به همون تجربه که دارم میگم. یعنی مثلا میگم دک ویو، کارت جوکر و پریویو اسکور مثال زدم که بگم در نهایت همه اینا دست به دست همینن تا دوباره برسن به همون تجربه که گفتم و چون این چند تا مثال زدم دیگه بیشتر از این توضیح نمیدم. ولی اگه کسی بگه نه ببین اکچولی این شکلی اون شکلی یا میتونه این شکلی باشه، حاضرم که بیشتر وقت بذارم و تک تک راجع به این چیزاش بیشتر صحبت کنم. چون نه عزیز من واقعا شما 2 دقیقه دیک رایدینگ نکن. حرفم اینه فان گیم به خیلی روش راحت و دم دستی از بین میره و گرفته میشه و حس میکنم به مرور در آینده تنها حالتی که بتونه این قضیه رو فیکس کنه اضافه کردن یه سری کارت جوکر یا مود دیگه است. چون مطمئنم قطعا الان فان کردن این گیم برای من 100% تجربه 90% دیگه چه میدونم تمام اون کسای دیگه که خوششون میاد خراب میکنه و همینه. اوکی هم هست هر وری بری یه ور دیگه از دست میدی. تو یه ستینگ دیگه بدی ممکنه پلیر بیس رو سوق بده به یه سمت یا یه پلیر بیس مشخص دیگه رو جذب کنی و بعد خودت بدونی میخوای کدوم سمتی بری و دیولپر این گیم میدونه که میخواد چی کار کنه، میدونه که فان گیمش چیه ولی هنوز درگیر این چیزا میشه. برای من راه حل دادن نیست. اصلا راه حلی که من میدم ممکنه خیلی ساده باشه. اگه یه مود دیگه داشته باشه حداقل من میرم اول مود اصلی رو پلی میدم و میفهمم تجربه اصلی اینه و بعد میرم سراغ بقیه مودها به عنوان یه چیز اکسپریمنتال یا همون اپتیمایز کردن فان خودم. چه خودت مود اضافه کنی آفیشیالی، چه این اجازه رو بدی که رو بازی مود نصب کنن. چرا اکثر موقع ها میگم ساده ترین راه حل اینه که یه مود دیگه داشته باشی؟ با توجه به مثالی که زدم اگه از اول بازی پریویو اسکور داشت پلیر درجا روش کلیک میکرد و اون تجربه مد نظر سازنده رو نمیگرفت مشخصا. و بحث اینجا میگم این بازی نیست. من قبلا راجع به این قضیه به شکل‌های مختلفی صحبت کردم در قالب دیفیکالتی تک تک چیزایی که میتونه برای یه گیم دیزاینر باشه. مثلا چه میدونم مکانیکای گیم چقدر میتونه عوض کنه همه چیزو. و مثلا میگم یکی از بزرگترین مشکلای بدترین دیویل میکرایی که نسخه 2 باشه که چیه؟ یعنی واقعا از دور نگاه کنی میتونی بگی همین یه نکته بود. و بازم میگم این قضیه اسم آوردن چیز الان دیویل میکر فنا میگه که نه اکچولی این اکچولی ها رو خودم بیشتر از خودتون میدونم. اکچولی نذارید رو اکچولیتون اکچولی کنم. برای اونایی که نمیدونن اسلحه دیویل میکرای 2 انقدر قوی بود که همه اونو برمی‌داشتن و تمام. یعنی پلیر حتی این اجازه رو به خودش نمیاد که 2 دقیقه اونو ول کنه با اینکه میدونست او پی یا حال به هم زنه. تو باید بدونی کجا به پلیر چقدر چیز میدی و اگه یه چیزی دادی که خیلی قویه پلیر قراره احتمالاً اون استفاده کنه هر چقدرم که بازی بد یا بورینگ بشه. و من چیه منم نمیخوام همیشه بازی رو جوری بازی کنم که مد نظر سازنده و اون تجربه خاصی و مورد هدف نبوده. پس فعلا پیشنهاد مود رو میدم یا میگم آقا من این گیم رو نیستم و اوکیه نیازی هم نیست برای من باشه و کار من راه حل دادن نیست. منم راه حل هام اونقدر فکر نمیکنم که مثلا بگم وای حتما همینه درجا همه چی الان فیکس میشه. یه 5 دقیقه فکر میکنم مثلا من سعی میکنم خیلی موقع سر راه حل این شکلی باشم که بجای اینکه زیاد فکر کنم یا راه حل خیلی هوشمندانه و خوب بدم و تک تک مکانیک کار در کنم یا راه حل رو فضا میدم. یعنی مثلا اینجوری هم که آقا خب اوکی مشکل چیه؟ خب بذار یه دقیقه گوش کنم. خب بذار یه دقیقه بهش فکر نکنم. خب آره ممکنه این قضیه کمک کنه و حالا میبینیم نه شاید مثلا آره میشه بهش فکر کرد. ولی برای اینکه برای مخاطب کژوال هاردکور یا هر کدوم به هم نریزه میگم میتونه مودهای مختلفی بده که چیزایی که خودش هم 50 دیولپره و اینجوری که آقا اینو من اضافه کنم حذف کنم نه تنها اضافه کنه بلکه ایمبریس کنه. بگه آقا اینجا فلان چیزو بیش از هر رفتم جلو فلان مود این شکلی و الی آخر. اگه قراره گیم دووم بیاره حتی برای همون مخاطب کژوال به نظرم بهتره این کارو بکنه یا میکرد. چون نمیگم بازی دد شده هنوز 12000 پلیر در لحظه داره ولی کمتر از 3 ماه 1/3 پلیرش از دست داده. اونم در حالتی که این بازی تو ماه اول میلیونی پلیر جذب کرده. حالا یکی مثل من تو 2-3 ساعت زده شده یکی 3 ماه که خب خوش به حالش. ولی خب من معمولا یه چیزی که کلا حال نمیکنم یه چیز منفی که نسبت بهش دارم برای گفتن خیلی بیشتره سعی میکنم ویدیو درست نکنم مخصوصا اگه اون اثر خوب
باشه. یعنی مثلا اینجوری نیستش که راجع به هورایزن یا اسپایدرمن ویدیو درست نکنم، میدونید که چی میگم. ولی یکی رو حیف اومد چون به نظرم بازی خوبه و حال میده هر از گاهی بذاری اون پوش پلی بدی. و حالا نکته اینه اینا فرست ایمپرشن من بود با وقت محدودی که گذاشتم براش و اوور هایپ بیش از حد توسط بقیه، دوباره بهش فرصت بدم میدونم با مدت زمانی که گذاشته و آپدیت هایی که گرفته و میدونم بعضیش یه سری تغییر اساسی داده شاید توجهمو کامل جذب کنه. چون یادم یه ویدیو دیدم این چند وقت واسم ساجست شد یهو که آره بالاترویز فیکس د بست مثلا بالانس پچ فلان بیسار و ویدیو رو شروع کردم یارو یه دقیقه داشت راجع به فیوریت پچ هاش صحبت میکرد و اولا که به نظرم چقدر ایده باحالی اومد. یعنی آره یعنی مثلا من اون گیمایی که بازی میکردم خیلی پچ نوت میدادن باحال میشه، مثلا بگی این پچ نوت‌ها چقدر هوشمندانن، یعنی مایندلس نیستن، مثلا چقدر یارو بازیش درست درک کرده که هر پچی که میده بالانس میکنی یا یه چیزی بالا پایین میکنه تجربه تو هی فانتر میشه حتی اگه تغییر پیدا کنه. و حالا اونم باز اگه بتونم دوباره اوکیش میکنم. ولی یه بحث دیگه دسترس پذیریه که آقا اگه پلیرها چیزی که میخوان رو به شکل دیگه به دست میارن خب تو اونو خلاقانه و هوشمندانه بهشون بده. این همه جا قرار نیست جواب بده. چند تا مثال میزنم ولی خب پوینت قضیه رو میگیرید. من مثلا میگم میازاکی میاد نگاه میکنه میگه آقا من نمیخوام پلیرام ام پی سی ها رو پیدا نکنن یا با گوگل برن، اگه میخوای بری بهتره خودت پیدا کنی یا اون شکلی که من بهت گفتم، نه با گوگل. اون تجربه‌ای که من میخوام نیست. اگه تو قراره با گوگل پیدا کنی اصلا پوینت قضیه رو نفهمیدی. من میخوام که تو یک سری ام پی سی ها رو پیدا نکنی احتمالاً و با این قضیه کنار بیای و ببینی چه تجربه‌ای به دست میاری، چه چیزی میفهمی. تو درجا جلوی خودت میگیری میری گوگل میکنی. خب این چه وضع پلی دادنه؟ بعد میری میگی که آره سولزا رو بدون گوگل نمیشه بازی کرد. آره بایندینگ اف آیزاک رو حتما میخوای بازی کنی باید گوگل دم دستت باشه، ویکی‌پدیا باید دستت باشه. بابا ببین طرف مثلا چی درست کرده. خب اصلا خیلی تو مخید گیمر عزیز. پس حالا بعد میازاکی میگه اوکی پس من به یه شکل دیگه ای کمک میکنم این کارو بکنی تا اینکه حتما رو مپ نشونگر بذارم و با راه حل های خیلی ساده مردم جلو برم. منم میگم الان بالاتر به یه راه حل خلاقانه نیاز داره و حتی همین قضیه مود هم که من میگم خیلی سطحیه و بعدن دیولپر آخر خودش پشیمون میشه که چرا من همچی چیزی گذاشتم. فازر رو نمیگیره مخاطب و باهاش درگیر نمیشه، پس کلا کنارش میذاره یا دورش میزنه. وقتی شما دنبال اینی که یک حس به خصوصی رو تداعی کنی برای مخاطب یا تجربه رو بسازی، باید ببینی که چطور میتونی همچین کاریو براش بکنی. مثلا دیویل میکر 5 من سعی میکنم بچا این تایتلایی که مثال میزنم و به خاطر این مثال میزنم که قبلا راجعشون صحبت کردم. بازم میگم درگیر این جزئیات نشیم که نه اکچولی دیویل میکر 5 شت فاک اپ. دیویل میکر 5 سر موضوع چیز خلاقانه ای داشت با رویال گارد یا اکسید نیرو، مخصوصا اکسید نیرو که تو 4 اگه بعد پرفکت بزنی تو 5 هم از نظر فریم همونه برای پرفکت زدن، ولی یه فضا برای تو میذاره که حداقل امتحان کنی و یه چانس خیلی کمی بهت میده و اگه یکم بهتر باشی اون چانس تو بیشتر میکنه اکسیدتو پر کنه. اگه پرفکت بزنی هم که دیگه هر دفعه 100% اون به اون پرفکت رو زدی و خب باید بهت بده، ولی بیشتر باهاش اینگیج کردی و درگیر شدی. به این بحث فقط این نیستش که حاجی اکسید تو دیویل میکر 4 سخت‌تر بود، حاجی رویال گارد دیویل میکر 3 یا دیویل میکر 4 یه چیز دیگه است. یک شکلی بود که پلیر هاردکور و حرفه‌ای هم بعضی موقع ریسکش نمی‌کردن و اون سیستمو کامل کنار می‌ذاشتن و خب چقدر خوب یک سری بازی‌ها میتونن این کارو انجام بدن که هم تجربه مد نظر رو بهت بدن، هم باعث نشن یک چیزی رو کامل دور بزنی یا کامل کنار بذاری چون خیلی دقیقه یا نیچه. یا مثلا سلس که میاد اسیس مود بهت میده میگه آقا برای چه سبک مخاطبی اون بر روشن باشه، یا یه چیزی مثل هیت سیگنچر که میدونه آقا اگه من این قابلیت رو به پلیر ندم قراره بره مود بزنه و دیکشه تو تجربه، پس بذار خودم بهش بگم دیگه چه کاریه. کلا تجربه درست چیزها و اون حالت در نظر گرفته شده بعضا میتونه محدود و خیلی سخت باشه در آوردنش چه از طرف سازنده چه پلی دادنش اون شکلی به عنوان پلیر. بعضی بازی ها مثل زلدا تیرز آف کینگدم به نظرم خیلی توی این مورد عجیبن، یعنی من واقعا تعریف و پریز دارم سر اون. حالا آخه جالبیش همینه ها، یعنی مثلا یه بازی مثل تیرز آف کینگدم اون سیستم کرافتینگش بازم تجربه مد نظر سازنده است که تو بازی دور میزنی. حالا کاری ندارم، ولی کلا جوری که ما بحث رو اپروچ میکنیم یا اپتیمایز میکنیم فان رو باعث این قضیه میشه که برای همینه من یه موقعی تاکید رو این دارم که آقا تو بار اولی که بازی رو میری بیا رو اون حالت مد نظر سازنده برو، بیا و هیچی مود نزن، بعد که بازی رو رفتی حداقل میدونی چی بود چی نبود، حالا با اون بیس بازی هر چقدر دلت میخواد مود بزن و تجربه بازی رو برای خودت اپتیمایز کن. واقعا میگم اصلا فاکید، یعنی حتی نیازی نیست بالاش رو چیزی اضافه کنه به صورت رسمی یا بازی رو تغییر بده، همین که اجازه بده بازی مود روش سوار شه باعث میشه پلیر اون تجربه
مد نظر خودشو بسازه دیگه. ولی تو اونم نمیخوای این کارو بکنی، مثلا پافشاری میکنی، اینجوری هم که خب چه فرقی میکنه، یارو داره کارش میکنه. اون کژوال پلیر هم که اصلا ندونه نمیره اون مدر بزنه. خب تو خیلی خوب و هوشمندانه یک جای قضیه رو میگیری دیگه، تو نمیخواد همه طرفو بگیری، ولی همون چیزی که بهت جذب شده و یه چیزی ازت میخوادم دیگه تو اصلا براش فیکس نمیکنی. و الان مثلا میگم منی که اصلا اهل مد زدن نیستم و مد میزنم خیلی کم، یعنی مثلا انقدر کم که ترجیح میدم بگم اصلا اهل مد زدن نیستم. یعنی مثلا یک سری بازی خیلی محدودی که به 10 تا نمیرسن تو کل زندگیم تموم کردم یه دور، بعد نشستم با مد دهنشون رو سرویس کردم. و حتی انقدر بچانس بودم که تو الدن رینگ به خاطر مد زدن این چیزا بند شدم، هرچند تو مولتی پلیر من هیچ اشتباهی نکردم و مودایی که زدم همش اصلا آنتی چیت تو خاموش میکنه و تو آفلاین باید بری بازی کنی، آنلاین نمیتونی بازی کنی. ولی باشه حالا مهم نیست، به جهنم. در رابطه با مد زدن و کلا چیزای این شکلی هم سعی میکنم ویدیو بدم و باز تاکید میکنم بالاترو گیم خوبیه، بهش فرصت بدید امتحان کنید. شاید شما هم مثل یک سری که میشناسم عاشقش شدید، بعدم حالا دوچار سرنوشت من شدید و من نمیخواستم کامل راجع بهش صحبت کنم، میخواستم ازش رد شم که حس کردم از این سمت میتونم وارد قضیه شم و چند تا چیزی رو تعریف کنم که کمک کنه بیشتر راجع به مکانیکای گیم یا تجربه‌ای که مثلا چقدر یه چیزی اینقدر عوض میشه صحبت کنم. از اون طرف این کارو کردم که حالا بعدم فرصت نشد راجع بهشون ویدیو بدم، حالا چه مزدم باشه، چه اینکه چطوری گیمو دست پیدا کنیم و همه این حرفا، بگم که اوکی حداقل به کمک ویدیو بالاتر یه مقدار مثلا دست روی این چیزا گذاشتم که خودتون اصلا پیگیر شید. گیمی که برای همه است برای هیچ کس نیست. 100% این حرف درسته، ولی هنوز همین جمله میتونه بهونه باشه برای خلاقیت نداشتن نسبت به اپروچی که میشه به چیزها داشت و چطور واسه همون کامیونیتی 1% که میخوای بازیو بهشون بدی باز نصفشو دوباره حذف کنی به خاطر اینکه گوساله‌ای. این حرفو به دیولپر نمیگم، این حرفو بالاترو نمیگم، اما اینو کلی دارم میگم. اصلا من دیولپر بالاترو نمیشناسم و نمیدونم که حرفاشم دنبال نکردم. یک سری حرفا این شکلی زدم اگه جوری به نظر اومده کلی بوده. بازم دست بالاترو درد نکنه، حداقل با کمک بالاترو راجع به یه سری چیزا صحبت کردیم، دستش درد نکنه و همین. چیز دیگه ای نمیمونه. این دلایلی بود که حالا من بالاترو رو خودم دوست نداشتم و اصلا نتونستم اون تجربه لذت ببرم. همین شکل تجربه‌ای که گفتم و تو بازی‌های دیگه‌ای داشتید به من بگید و کامنت کنید. شاید اصلا شما دقیقاً تو بازی فرام سافر این شکلی بودی دیگه، اون حس ریواردی که همه ازش تعریف میکنن تو نمیتونی بگیری و خودم یک سری جاها یه سری واسه دیگه نمیتونم بگیرم. اینجوریام که میرم تو میمیرم و میگم اوکی اون شکلی که من دارم میمیرم اهمیتی نداره، انقدر میمیرم تا میزنم دیگه، مثلا انقدر چیزی میشه که اون پترن اصلا میزنم، نه مسیر اصلا میاد کلا میپاچه سری چیز. ولی مثلا اون همونجا یهو من یه وپن عوض میکنم و اینا ایول چقدر حال میده، چقدر اون تجربه عوض شده. این حرفا اوکی صحبت میکنم راجع به این چیزا، مخصوصا که اون اپتیمایز کردن فان من میخوام دست بزنم سولز لایک و چقدر این کامیونیتی مزخرف احمق چیه، نمیدونم چطور هم چیزی رو نمیفهمه که آقا اپتیمایز کردن فان الان برای خودته، چطور میتونی اینو برای بقیه هم بخوای چیز کنی. و همین دیگه، امیدوارم ویدیو بیشتر از 5 ساعت نباشه، چون خدایا یه کامنت خیلی خوبی ترخون گذاشت اصلا به دلم نشست. مردم سعی میکنن ویدیوشون به 8 دقیقه برسه، برادر سعی میکنه زیر 1 ساعت ویدیو بده. آره دیگه من کل زورمو بزنم که بتونم نهایت تایم ویدیوم نیم ساعت 1 ساعت باشه تا 2 ساعت الی 5 ساعت، واقعا هنر کردم در این اینکه اون کانتنت رو واقعا بهتون بدم، نه اینکه حذف 5 ساعت کانتنت بهتون بدم در قالب 1 ساعت. برو حالش بر حاجی. و فکر کنم 36 بار گفتم همین دیگه همین دیگه همین دیگه همین دیگه همین دیگه همین دیگه، چیزی نبود که، فقط 3 ساعت صحبت کردیم، هنوز نصفش هم مونده، 6 تا ویدیو دیگه هم بدم. همین دیگه. شب و روزگار خوش دیگه.